بسم الله الرحمن الرحیم. در این ویدیو ما درباره چندین متد و یا هم فانکشن های string میخوانیم که عبارت از Concatenation است، کمپیرینگ می باشد، کاپی می باشد و همچنان سرچینگ. سرچینگ را در وقت کار میکنیم که ما پوینتر را خوانده باشیم، چون توسط پوینتر ما میتونیم بسیار با آسانی یک مشخص دیتای استرینگ را سرچ کنیم. پس در این ویدیو ما فقط سه مثال Concatenation، کمپیرینگ و همچنان کاپینگ استرینگ را کار میکنیم. خب میریم به IDE و میبینیم که اینها چه قسم کار میکنن، ولی قبل از رفتن به IDE Concatenation به این معنی که ما دو و یا چندین string را میتوانیم یک جا سازیم در یک فایل و همچنان ما توسط strcmp یک فانکشن می باشد که ما میتوانیم یک string را با string های دیگر و یا هم چندین string را میتوانیم در بین آنها فرق را پیدا کنیم، مثلا آردر الفابتیکال آنها را، اکویلیتی به این معنی که زیاد و کم را. پس به این ترتیب ما از آن در پروگرام خود استفاده می کنیم و همچنان ما کاپینگ در string کرده می توانیم که توسط strcpy می باشد یک دیتای string را می گیریم که دیگه یک جا می سازیم. پس میریم به IDE و این سه مثال را کار می کنیم. اینجا شروع می کنیم با Concatenation و سپلینگ آن غلط می باشه، کنکتی خب بجای نوشته می کنیم. اول یک کاراکتر را معرفی کنیم و str یا هر یک نامی که ما داشته باشیم اوون و باز هم هر قدر که ما خواسته باشیم معرفی کرده میتونیم که چقدر دیتا در آن داشته بتوانیم و بعد از آن نوشته میکنم hello و بعد از hello تمام. همین را بازم کاپی میکنم و نوشته میکنم دو و چیز اینجا نوشته کنیم و یا نه فرق نمی کند و اینجا نوشته میکنم world و در آخر هم exclamation. بعد از آن ما مستقیم میاییم از همان فانکشن استفاده میکنیم که هر دو را برای ما یک جا می سازد. پس من میخواهم در چی یک جا سازم؟ در اولی. پس اول را باید چی کنم؟ str1 معرفی کنم و بعد از کامه str2 دوم را با آن معرفی میکنم. به همین ترتیب به همین ترتیب بعد از آن وقتی که کاپی شد ما پرینت میکنیم و یا هم کنکاتینیت شد ما پرینت میکنیم چی را؟ خود str1 را، چون ما در str1 استور کردیم. پس ما میگیریم concatenated string و %s میگیریم. بعد از %s میاییم نوشته میکنیم str1 چون ما در str1 آن را استور کردیم. بعد از کنترل s ما کد خود را رن میکنیم. خب باید ما یک هدر فایل داشته باشیم. برای string نوشته میکنیم hash include، بعد از hash include string.h
به این ترتیب بعد از کنترل اس دوباره ما چی میکنیم؟ کد خود را رن میکنیم و میبینیم که برای ما نوشته کرد hello world. اگر فکرتان باشد ما فقط str1 را پرینت کردیم ولی برای ما هر دو پرینت شد. چرا؟ چون ما str2 را گرفتیم در str1 چی کردیم؟ کنکاتینیت کردیم. پس به این ترتیب ما می توانیم دو استرینگ را یک جا سازیم. میریم به دوم، این را کاپی میکنم، کاپی و یا هم کامنت میگیرم و بعد از این ما چی داشتیم؟ دوم مقایسه. برای مقایسه نوشته میکنیم compare یا هم comparing. بعد از آن کد خود را نوشته میکنیم. باز هم همین دو تا را بگیریم str1 و str2 ولی دیتای آن را تغییر میدم. یکش را نوشته میکنم اپل و دیگهش را آرنج. بعد از این توسط یک کندیشن ما باید جواب را بگیریم. اف را میگیریم، در کندیشن میگیریم اگر str و یا هم ما میتونیم فانکشن strcmp را بیرون هم نوشته کنیم و بعدا آن را اسمش را اینجا نوشته کنیم، ولی اینجا با خاطر ما میگیریم که کد ما و همچنان وقت ما کم مصرف شود. پس نوشته میکنیم str1 را کمپیر کو با چی؟ با str2. بعد از این که کمپیر کرد باید چی شود؟ مساوی به 0 باشد. برای ما چی کند؟ برای ما مستقیم پرینت کند که اینها ایکوال و یا هم مساوی هستند. نوشته میکنیم strings are equal. strings are equal. همین قدر. ولی اگر نبود باید برای ما چی پرینت کند؟ بیاید در statement else و در else برای ما پرینت کند strings are not equal. خب به این ترتیب ما کد خود را نوشته میکنیم و بعد از کنترل S میبینیم که برای ما میگه strings are not equal. اگر من ای را از اینجا طرف کنم و باز هم رن کنم پس میبینیم که باز هم برای ما میگه که strings are not equal. پس متوجه باشین که اینجا باید هر دو یک چیز باشد، نه در شمارش. پس من میگیرم باز هم اپل میگیرم و بعد از کنترل S رن میکنم و این بار دیدم که strings are equal. قبلا برای ما چی میگفت که مساوی نیست، not equal، حالی میگوید equal میباشد. میریم به کاپی کردن. قبل از آن این را کامنت کردم و اینجا نوشته میکنم کاپینگ و باز هم ما دو تا کاراکتر معرفی میکنیم. یکی می باشه مثلا سورس که ما باید از کجا کاپی کنیم. بعد از سورس سی می باشه. البته یک استرینگ را معرفی کنیم که باید چی باشد. خب اینجا فقط نوشته میکنیم کاپی this. این را باید برای ما کاپی کند و بعد از اینجا ما باید در این کاراکتر هر چی را که کاپی کرده باشیم در دستینیشن برای ما چی کند؟ بیاید. پس نوشته میکنیم دستینیشن و
معرفی میکنیم، مثلا 20 یا هر قدر که شما خواسته باشین شما میتوانین. پس strcpy. بعد از strcpy ما فانکشن آن را میگیریم و باید در کجا که کاپی میکند آن را اول نوشته کنیم. پس در دستینیشن کاپی میکند. بعد از کاپی از کجا باید بگیرد؟ پس اینجا سورس را میگیرد. ما میگیریم source. خب بعد از سورس اختتامیه. بعد از آن مستقیم ما پرینت میکنیم چی را و یا هم نوشته میکنیم copied string. بعد از آن %s و یک بکسلش این میگیریم یا نمیگیریم فرق نمیکند و این را نوشته میکنم im x9 coding channel. خب چون آن را کاپی کند در کجا؟ در دستینیشن. به همین ترتیب ما میاییم آن را اینجا نوشته میکنیم چی؟ چون ما در دستینیشن کاپی کردیم باید همین دستینیشن را مشخص کنیم و در دستینیشن بیاریم و این سپلنگ کاپی فقط cpy می باشد و بعد از کنترل اس ما رن میکنیم. میبینیم که برای ما گفت کاپی string که اینجا ما نوشته کرده بودیم چی را کاپی کرد؟ im coding channel. متوجه هستین که ما دستینیشن را استفاده کردیم. میبینیم که در دستینیشن هیچ معرفی نشده ولی ما توسط strcpy در دستینیشن چی را گرفتیم؟ سورس را که سورس چی داشت؟ imx9 coding channel. پس آن را گرفت در دستینیشن نوشته کرد که ما آن را بعداً کاپی کردیم و بعد از کاپی کردن پرینتش کردیم. پس این بود موضوع امروزی. تا بعد، خدا نگهدار.